سلام دوستای عزیز، بازم خوش آمدین به چینل یوتیوب ما. امروز براتون سوپ دال آماده میکنیم که به خاطر آماده کردن از این سوپ از دال نسک کار میگیریم. این 1 گیلاس دال نسک است. مقدار آرد ضرورت داریم. این البته یخنی است که فقط مرغ امرای 1 دانه چیکن کیوب قبلا جوش دادیم. در سوپ اضافه میکنیم. مقدار روغن کار داریم، نمک، چیلی فلیکس کار داریم، نانا، اورگانو و مقدار مرچ سیاه. به خاطر از سوپ 4 گیلاس آب جوش کار داریم که آب باید جوش باشه و 1 گیلاس شیر. در ترکیه البته این دال مرجمک میگن و این سوپ بسیار زیاد مشهور است که به نام سوپ مرcimek çorbası یاد میشه که زیادتر استفاده میکنن و در ایام رمضان بسیار خوب است به خاطر که یک غذای مقوی است. میکنیم حالا و پختن از این سوپ. اولا روغن اضافه میکنیم و میگذاریم که روغن گرم شود. حالا روغن گرم شده و آرد اضافه میکنیم. تقریبا 3 قاشق غذاخوری آرد اضافه کردیم. فقط مدت 1 دقیقه آرد همراه روغن کمی بریان کردیم. حالا دال اضافه میکنیم. دال البته از قبل شسته بودیم و ماندیم که آبش خوب خشک شود. و دال امرای آرد و روغن تا وقتی بریان میکنیم که تمام دالا که رنگ نارنجی داره رنگش تبدیل به زرد شود. حالا قسمه که ببینید تمام دالا رنگ خود تغییر داده و زرد شده. فعلا یخنی را اضافه میکنیم. تقریبا 4 گیلاس یخنی اضافه کردیم و این را خود شور میکنیم و میگذاریم که بجوشه. البته تا وقتی میمونیمشه که بجوشه که کمک خود غلیظ بکنه. بعدا آب جوش بالش اضافه میکنیم. حالا دال رو به غلیظ شدن شده. 4 گیلاس آب جوش اضافه میکنیم بالش. و این را میگذاریم تا خوب بجوشد. مدت 15 دقیقه دالا جوش دادیم. تمام دالا به این شکل ببینید نرم شده. این را مدت 5 دقیقه خوب میکس میکنیم تا تمام موادی که در داخلش است با هم خوب مکس شود. وقتی امرای میکسر میکس کردیم غلظتش به این شکل میشه. حالا 1 گیلاس شیر اضافه میکنیم و میگذاریم که مدت 5 دقیقه بجوشه. به این طرف دیگه 2 قاشق روغن اضافه کردیم به این کره. من از 1 کیوب مسکه مارگرین استفاده میکنم. مسکه حل شد. 1 قاشق چایخوری دی نانا اضافه میکنیم. اورگانو یا در ترکیه کیکیک میگن، از این استفاده میکنیم. چیلی فلیکس
1 قاشق چای پوری اضافه میکنیم. مرچ سیاه، مرچ سرخ اضافه کردیم، حالا فعلا مرچ سیاه اضافه میکنیم. خب با هم میره میکس میکنیم. حالا تمام مواد که سرخ کرده بودیم بالای سوپ اضافه میکنیم. تمام مساله را هم باید خوب میکس میکنیم. فعلا سوپ ما آماده صرف است. میتونین این سوپ مزه‌دار را در افطار امتحان کنین. اگر ویدیوی ما خوشتان آمده لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشود.